أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برادران و خواهران و بینندگان و شنوندگان محترم، الحمدلله که ما و شما از گراماتیک زبان عربی، از علم صرف، از کتاب سارفی میر دو درس گرفتیم و حالا بنده میخواهم از این کتاب، از کتاب سارفی میر درس سیوم را به سمع شما برادران و خواهران و خواهشمندان آموزش زبان عربی برسانم. الحمدلله که ما و شما دو درس از این کتاب گرفتیم، پس درس امروزه ما و شما از اینجا شروع می شود. فصل، از این فصل درس ما و شما شروع می شود. می بینیم صاحب کتاب در این باره چی می گوید؟ می گوید فصل، هر اسم و فعل که در حروف اصول وی حرف علت و همزه و تضعیف نباشد آن را صحیح و سالم خوانند، چون رجل و نصر. خب پیش از اون که این عباره را توضیح بدهم، براتون میرسانم که این موضوع را ما و شما در کتاب بیدان خوانده بودیم. قسم‌های ҳафтгона، صحیح است و مثال است و مضاعف، لفیف و ناقص و محموز، گفته 7 قسمی که خوانده بودیم. انا همون موضوع را گپ میزند این کتاب. باز هم این قسم‌های ҳафтгона را ما و شما در 22 باب صرفی، آخرین درس 22 باب صرفی در کوتاهک این موضوع را گرفتگی بودیم، زیرا که در بیدان تفصیل زیاد دادگی بودیم، شرح زیاد دادگی بودیم این قسم‌های ҳафтгона را. پس امروز هم همچنین این قسم‌های ҳафтгона را خودشان را کوتاه میگیریم، لیکن تصریفشان را کمتر در تصریفشان داخل میشویم. بعض اعلال هایی که به وجود می آید و حذف و قلب و اصطلاحات صرفی را اکنون دفتر را گرفته نوشتن شروع بکنید، قاعده ها را، زیرا که در این درس از امروز به بعد دیگر قاعده براتون میگوییم که این چی طور بود و چی شد و چی کارش کردیم و چرا این کار را کردیم. پس دفتر و روچکه را گرفته نوشتن را شروع بکنید. پس ببینید صاحب کتاب میگوید فصل، هر اسم و فعلی که در حروف اصول وی حرف علت و همزه و تضعیف نباشد آن را صحیح و سالم خوانند. دقت بتید، آسان ترین فهمیدن اقسام ҳафтгона را آسان ترین فهمیدنش به این طریق است. دو تقسیمش میکنیم. ببینید اقسام می نویسیم که اقسام ҳафтгона، اقسام ҳафтгона. دقت بتید، اقسام ҳафтгона این از دیدگاه حرفی کلمه است. پس تقسیم شد به دو قسم، یکمش صحیح دقت بتید، یکم صحیح، دوم می شود مُعتل. اکنون صحیح 3 تا هست و معتل 7 تا است. گفتیم اقسام ҳафтгона یعنی 7 تا و 4 تا دیگر معتل است، یکم و دوم و سیوم و چهارم. ببینید اکنون همین موضوع را در این درس ما و شما میخوانیم. دقت بتید، میگه هر اسم و فعل، هر اسم و فعلی که اول مثال صحیح را بنویسیم. نام یکمش سالم، مثالش مانند چی؟ ف و عین و لام، این ترازوی ما هست. اکنون رجلون و باز
ترازو ف و عین و لام. باز در اینجا چی؟ یک فعل دیگر درباره این می نویسیم. دقت بتید اکنون. انا همین چیزی که حالا نوشتیم، انا همین در اینجا نوشتگی است که میگه هر اسم، این اسم هست. این چی است؟ اسم هست. هر اسم، مثلا رجلون بر وزن چیه؟ فعلون. نصارى بر وزن فعل. انا همین چیزا دقت بتید. میگه هر اسم و فعل، این اسم است و این فعل است. هر اسم و فعل که در حروف اصول وی، حرفای همه اینها اصلی هستند، زیرا که ف و عین و لام اصلی کلمه است، ر و جیم و لام اصلی کلمه، نصر اصلی کلمه است. در حرفای اصول وی میگه حرف علت، یکم حرف علت. حرف علت سه چیز بود. چی است؟ الف، واو، یا. الف و واو یا را چی میگن؟ حرف علت. حرف علت نام کردند الف و واو یا را. هر کی را درد رسد ناچار گوید وای را. وای، واو، الف و یا. خب اکنون میبینیم که در اینجا حرف علت نیست. رجل نصر حرف علت ندارد و تضعیف نباشد. دوم میبینیم که در اینجا در تضعیف همچنین و همزه و دوم چیز همزه نباشد. نگاه میکنیم ر و جیم و لام و نون و صاد و ر هست، همزه نیست. پس خود دوم شرطش یکم حرف علت نیست، دوم همزه نیست، سیم و تضعیف نباشد. تضعیف یعنی یک حرف دو بار نیامده است. ببینید رجلون ر و جیم و لام یک باری آمدگی است، هر حرف یک تایی هست. نصر نون و صاد و ر یک تایی است، دو بار نیامده است. پس معلوم شد که تضعیف هم در اینجا نیست، یعنی یک حرف دو بار تکرار نشده است. اکنون میگه انا همین طوره که دیدید اون را صحیح و سالم خوانند. او را صحیح میگوییم و سالمش میگوییم. چطور کنیم؟ یکم قسم سالم است. پس این رجلون و نصره اسم و فعل صحیح سالم است. دقت دادید؟ صحیح چی است؟ سالم است. این یکم مسئله. اکنون بیایید نصره را تصریفش رو میگیم. در بدون ما بسیار گفتیم، در 22 باب صرفی گفتیم نصره 14 تصریف فعل ماضیش بگیم. چه میگیم؟ نصره، نصرا، نصرو، نصرت، نصرتا، نصرنا، نصرتا، نصرتما، نصرتم، نصرتی، نصرتما، نصرتن، نصرتو، نصرنا. 14 صیغه فعل ماضی. فقط فعل ماضی را میگوییم در این اقسام ҳафтгона بس. خب و سالم خوانند چون رجل و نصره. اکنون ما یک تاش را گرفتیم از اقسام ҳафтгона، یک تاش را گرفتیم که صحیح چی میگفتن؟ صحیح سالم. اکنون میگذاریم به قسم دوم. و هرچی یعنی که و هر اسم و فعل که در وی همزه باشد آن را محموز خوانند چون امر و امره. دقت بتید. این را چی میگیم اکنون؟ محموز. دویم قسم صحیح محموز است. محموز مانندی این ترازو است. ف و عین و لام چی است؟ ترازو است. و می نویسیم امرون، این اسم است، و امره. دقت دادید؟ امرون و امره. اکنون حرکت گذاریش می نویسیم که امرون بر وزن فعلون، امره فعل ماضی، فعل. دقت دادید؟ اکنون این یکمش اسم است و دویمش چی است؟ فعل است. چی میگوید؟ میگوید که و هر چی در وی یعنی هر اسم و فعل که در وی همزه باشد، همزه دارد. دقت بتید؟ همزه دارد. همزه باشد آن رو محموز خوانند. همزه داشته باشد محموزش میگوییم. محموز یعنی چی؟ یعنی همزه دار، صاحب همزه. پس ما در بدون گفتیم محموز به 3 قسم تقسیم می شود: محموز الفا، محموز العین، محموز اللام. یعنی که اگر در
در مقابل ف همزه باشد محموز الفا می شود. در راست عین باشد به مثل سأله محموز العین می شود. در روپروی لام باشد به مثل قرأ محموز العین می شود. اکنون در اینجا ما یک تاش رو میگیریم محموز الفا را. دقت بدید میگد که اگر در مقابله اگر در اون کلمه همزه باشد، نگفته است که از این محموزا کدام نوعش است، یک تاش را آورد و بس. همزه باشد آن را محموز خوانند، چون امرون و امره، مانند امرون امره. ببینید همزه دارد. از دیدگاه باز برای این همزه داشتنش این نامش چی؟ محموز. پس ما دو قسمی صحیح را خواندیم، یکیش سالم، دویمش چی؟ محموز. دقت بدید. اکنون تصریف فعل ماضی 14 تصریف این فعل امره چی میگوییم؟ امره، امرا، امرو، امرت، امرتا، امرنا، امرت، امرتما، امرتم، امرتی، امرتما، امرتن، امرتو، امرنا. 14 صیغه‌اش. پس ترجمهش از کتاب بدان و از 22 باب صرفی برای ما و شما معلوم است، چرا که اینها را یک تا به یک تا ترجمه کرده بودیم که امره امر کرد و یک مرد، امرا امر کردن و ایها دو مرد، امرو امر کردن و ایها همه مردها، امرت امر کرد و یک زن، امرتا امر کردن و ایها دو زن، امرنا و امر کردن و ایها همه زنها، امرتا امر کردی تو یک مرد، امرتما امر کردید شما دو مرد، امرتم امر کردید شما همه مردها، امرتی امر کردید تو یک زن، امرتما امر کردید شما دو زن، امرتن امر کردید شما همه زنها، امرتو امر کردم من، امرنا امر کردیم ما. این دیگه برای ما و شما ترجمهش معلوم است. این یک یادرس بود. خب اکنون دویم قسم هم با آخر رسید. میگذاریم در سیوم قسم. میگوید که و هرچی در وی تضعیف باشد، و هرچی در وی تضعیف باشد یعنی دو حرف اصلی وی از یک جنس باشد، آن را مضاعف خوانند، چون مد و مده. دقت بدید، مد و مده. قسم سیوم اینا چی میگفتن؟ مضاعف. نامش مضاعف. نامش چی بوده است؟ مضاعف. اکنون مضاعف ترازوش ف و عین و لام برای اسم، ف و عین و لام برای فعل. اکنون مانند اسم مانند مد، دقت بدید، مد و مده برای چی است؟ برای فعل. مضاعف را دقت بدید که مضاعف از ما کم ترک طلبات دارد. مدون یا آدم بگه بر وزن چی است؟ میگیم چی؟ مدون بر وزن چی است؟ بر وزن فعلون. مدون بر وزن چی است؟ فعلون. زیرا که دو دال است، یک دالش ساکن است، پس عینش ساکن است. مده بر وزن چی است؟ مده بر وزن فعله. فعله. اکنون اینجا چی کار شد که مدون و مده شد؟ دقت بدید. مده میگه در بدان خوانده بودیم. مده را اصلش چی بود؟ مدون اصلش چی است؟ مددون. مددون. مددون است اصلش. و مده فعل ماضی را، مده را فعل ماضی را، این مده را اصلش چی است؟ مدده. مدده اصلش مدده است. پس در اینجا ما گفتیم بر وزن فعلون است. مدون بر وزن فعلون است؟ نه، مدون بر وزن فعلون است، زیرا که اصلش چی است؟ مددون است. و دال یکم را ساکن کردیم به خاطر دو حرف همجنس همرنگ از یک بگیم بر آمد، هر دوش متحرک بود، یکمش از ساکنش گرفتیم، حرکتش گرفتیم، ساکن کردیم. مدون. وقتی ساکن که کردیم واجب است در این صورت که ما ادغام بکنیم، حرف در حرف بدروریم. پس حرف در حرف میدروریم میشود چی؟ مدون. مدون. پس مده اصلش مدده است. حرکت این را که گرفتیم شد مده و ادغامش کردیم شد چی؟ مده. دقت دادید؟ این اعلالش است یا این کار کردن صرفیش است. این طور کار کرده می شود. اکنون چی میگوید؟ میگوید که و هر چی، و گفتیم که هر چی یعنی هر اسم و هر فعلی.
هر اسم و هر فعل در وی تضعیف باشد، تضعیف خودش ترجمهش کردگی است، یعنی دو حرف اصلی وی از یک جنس باشد. برای چی گفت که دو حرف اصلی وی از یک جنس باشد؟ به خاطر اینکه باب هشتم را برآورد. باب هشتم چی بود؟ باب فرح. ببینید فرح مضاعف است، یعنی دو حرف از یک جنس هست. مقصد از مضاعف یعنی دو حرف از یک جنس است، یعنی ر دو تا ر است، لیکن اصلی نیست، زایده است. به مثل احمر. ببینید احمر دو تا ر هست، مضاعف است، یعنی که مقصد از مضاعف دو حرف از یک جنس است، لیکن اصلی نیست، زایده است. یا بیارید که احمر همچنین دو حرف دو تا ر دارد، لیکن اصلی نیست، زایده است. از این حساب صاحب کتاب گفت که تضعیف باشد، یعنی دو حرف اصلی وی از یک جنس باشد. پس در اینجا مده دو حرف اصلی است. در فرح دو تا ر یکش زیاتی است و احمر یک ترش ر چی است؟ زیاتی است، حرف اصلی نیست. از این حساب دقت بتین این گپ صاحب کتاب را. دو حرف اصلی و از یک جنس باشد آن را مضاعف خوانند. این را گفتیم چی میگن نامشه؟ مضاعف. مانند چی؟ مانند چون مدن و مده. مانند مدن چی است؟ اسم است، یعنی دراز کشیدن یک چیز را مدن میگن. و مده چی است؟ مده یعنی دراز کشید. پس مده بر وزن چی است؟ فعل. و مدن بر وزن فعلون هست، مده بر وزن چی است؟ فعل است. پس مده 14 صیغه فعل ماضی دارد. بیایید این 14 صیغه فعل ماضیش را ما و شما بگیریم. چی میگوید؟ میگوید که مده یعنی کشید وی مرد در زمان گذشته. مدو شده قطعی همش به تشدید می آید. مدتا خلاص، تشدید خلاص شد. بعد از این میگیم چی؟ تشدید میکشیم، ادغام میکشیم، میگیم مدد نه. دیدید؟ اصلا میگفتیم که ببینید مده شده قطعی بود، مده و یک مرد، کشید و یک مرد. الفش میموندیم مدا، کشیدن و ها دو مرد. و واو میموندیم و دال را دمه میکردیم، میشید مدو، کشیدن و ها همه مردها. و زنانش میشید مدت. دقت بتید، مدت یعنی کشید و یک زن. مدتا، ببینید مدتا، کشیدن و ها دو زن. انا اکنون تا اینجا همش دال شده داشت، دال مدغم بود. اکنون کشادیم، مدد نه دیگه، تا آخرش 14 صیغه را میکشیم. مددت، مددتما، مددتم، مددتی، مددتما، مددتون، مددتو، مددنا. دیدید؟ این تصریفش است و این طریق گفتن 14 صیغه فعل ماضی مضاعف است. پس با همین صحیح به آخر رسید. با همین ما و شما صحیح را به آخر رساندیم. پس صحیح سه نمود بوده: سالم، محموز، مضاعف. پس سالم کلمه را میگویند که در اون سه شرط است، سه چیز باید نباشد: یکم حرف علت، دوم همزه، سوم مضاعف. و محموز کلمه را میگویند که در اون حرف علت نباشد و همزه داشته باشد، و دو حرف از یک جنس هم نباشد. مضاعف چی؟ مضاعف کلمه را میگویند که در اون همزه نباشد و دو حرف از یک حرفی. مضاعف آن است که در اون حرف علت نباشد و دو حرف از یک جنس باشد. چطوری که میگوییم؟ مده، دو دال از یک جنس است. خب اکنون میگذاریم در قسم مُعتل. صحیح تمام شد، میگذاریم در قسم مُعتل که مُعتل 4 نمود است. چی میگوید؟ صاحب کتاب میگوید که و هرچی در وی حرف علت باشد، هرچی یعنی هر اسم و فعلی که اون حرفای اون اسم و فعل ده حرف علت است، حرف علت واو الف یا باشد که آن واو است و یا. اکنون میگه حرف علت دو چیز است. گفته صاحب کتاب واو است و یا.
واو و یا. و الیفی که منقلبه باشد از واو و یا. ببینید الیفی که منقلب شدگی است از واو و یا. مانند چی؟ دقت بدید. مثلا قال، مثلا باع. این دو کلمه را اهمیت بدید. این کلمه این الیف است، لیکن الیفی منقلبه از واو است. الیفی منقلبه از اصل این کلمه قوله هست. در کتاب بدون خونده بودیم قوله. باع اصل این الیف یا هست. این کلمه اصل بیعه هست. بیعه. ببینید صاحب کتاب میگوید که آن واو است و یا، یعنی حرف علت واو و یا است. و الیفی که الیف را دیده استید، الیفی که منقلب باشد یعنی که تغییر داده شده باشد و دیگرگون کرده شده باشد از واو. این الیف از واو گرفتگی است و یا این الیف از یا گرفتگی، اصلش یا است. دیدید الیف منقلبه میگوین اینها را هر دوش. اصل این واو است و اصل این باعه اصلش چی است؟ یا است. آن را مُعتل خوانند. در هر اسمی که الف واو و الف و یا را دیدید پس اون را چی میگویند؟ مُعتل میگویند. قسم دومی قسم‌های ҳафтгона. خب صاحب کتاب چی میگوید؟ صاحب کتاب برای ما و شما بیان میکند، میگوید که پس اگر حرف علت بجای فا بود آن را معتل الفا و مثال گویند. میگه حرف علت را دیدیم در مقابل مثلا بنویسیم معتل الفا یا نام دیگرش چی است؟ مثال. هر این کلمه یک چیز است. معتل الفا و مثال یک چیز است. اکنون وزن ترازو ف و عین و لام برای اسم، ف و عین و لام برای چه؟ برای فعل. خب میگوید که اگر حرف علت به جای فا بود آن را معتل الفا و مثال گویند. معتل الفا میگویند یا که مثال، هر دوش یک چیز است. معتل الفا یا مثال گویند. چون وعدون، ببینید وعدون، وعد. اکنون این مثالش است. حرکت گذاریش بکنید. ببینید وعدون بر وزن فعلون، وعد بر وزن فعل. دقت دادید؟ اکنون این را میگن معتل الفا یا میگن مثال. برای چی معتل الفاش میگن؟ زیرا اینکه در روپروی فای کلمه ده حرف علت دارد، یعنی واو دارد. در روبروی حرف فا حرف علت کسی را چی میگوین؟ معتل الفا. از همین حساب این را نامش معتل الفا است. و مثالش میگن. برای چی مثالش میگوین؟ به خاطر که این به مثل فعل صحیح صرف میشود که حالا این را صرف که کردیم شما خواهید دیدید. اکنون میگه اگر حرف علت به جای فا بود، فای کلمه، آن را معتل الفا و مثال گویند. چون وعدون و وعده. وعدون یعنی وعده کرد به تاجیکی ما و شما. وعده یعنی وعده کرد و مرد در زمان گذشته. اکنون 14 تصریفی صرف کردن فعل ماضی وعده به این طریق است. وعده، وعدا، وعدو، وعدت، وعدتا، وعدنا، وعدت، وعدتما، وعدتم، وعدتی، وعدتما، وعدتن، وعدتو، وعدنا. این 14 صیغه فعل ماضی وعده هست. خب اکنون از معتلات یک تاش را ما و شما گرفتیم و در دوام صحبتش صاحب کتاب میگوید و اگر به جای عین بود. اکنون صاحب کتاب میگوید که و اگر به جای عین بود، یعنی که حرف علت در روپروی عین کلمه باشد، عین بود، آن را معتل العین و اجوف خوانند. اکنون نامش چی بوده است؟ معتل العین. معتل العین یا نام دیگرش چی بوده است؟ اجوف. اجوف.
معتل العینش میگوین میگه یا اجوفش میگوین. پس ترازویش چی بوده است؟ ف و عین و لام برای اسم، ف و عین و لام برای فعل. اکنون مثالش میگوید آن را معتل العین و اجوف خوانند چون قول و قال. ببینید قول و قال. ببینید قول و قال حرکت گذاری این قول بر وزن چی است؟ فعل. قال بر وزن چی است؟ بر وزن فعل. اصلش رو میگیریم. قال بر وزن چی است؟ بر وزن فعل. حالا ما گفتیم اکنون در اینجا یک قاعده است. این قاعده را میگوییم، پس عباره را یک بار دیگر میخونیم. دقت بدید. ما گفتیم که قال را اصلش چی است؟ اصلش قول. دقت بدید. اصلی قول است. ما گفتیم که الفی که منقلبه از واو است، این الف اصلش واو هست. اکنون دقت بدید. قول را چرا قال گفتن؟ قاعده را بنویسید. این قاعده اصل عربی است، اما حالا بس زبان ساده تاجیکی میگم تا اینکه بفهمید. به کتاب تصریف عزی را خواندیم یا شرح یا شافیه را خواندیم، شافیه ابن حاجب را، پس در اونجا قاعده ها را به عربی بعد از یاد میکنید. حالا شما فقط قاعده را بفهمید یعنی چی، فقط در ذهنتون جا کنید. در زبان عربی یک قاعده داریم واو و یا که یا را هم بنویسیم. ما گفتیم باع اصلش چی است؟ بایع. ببینید بایع. اکنون قوله بایع، این قاله شد، این باع شد. چرا؟ در عربی قاعده است وقتی که واو متحرک باشد یا که یا متحرک باشد، متحرک یعنی زبر باشد، یعنی فتحه باشد، یا ضمه باشد، یا کسره باشد. همچنین یا متحرک یعنی که فتحه باشد، یا ضمه باشد، یا کسره باشد. انا سه چیز متحرک میگویند. اگر متحرک باشد ما قبلش یعنی پیش خودش پیش یا بودگی، پیش واو بودگی حرف فتحه باشد، فقط فتحه که باشد واو قلب الف می شود، پس می شود قال، می شود باع. دیدید؟ قال. یک کس بگوید این الف چی است؟ میگیم واو. چرا واو رو الف کردی؟ زیرا که ما قاعده داریم که واو متحرکه ما قبل مفتوح رو قلب الف میکنند. این رو نوشته بگیرید. واو متحرکه گفتیم سه حرکت داشته باشه، کدامش که باشد؟ متحرکه ما قبل مفتوح رو، نه که پیش خودش باید فتحه باشد. ببینید فتحه است. ما قبل مفتوح رو قلب الف کنند. به الف قلبش کردیم. واو گرفتیم الفش نوشتیم. دیدید؟ اینجا هم همین طور. یا متحرکه حرکت داری ما قبل مفتوح را قلب الف کردن، شد باع. قوله اصلش قاله، اصلش قوله. باع اصلش بیعه. اگه کسی نمیشنه بگوید که قوله، میگه قاله. قال الله تبارک و تعالی، الله سبحانه و تعالی گفت. یا باع میگه، نمیگم بیعه، باع میگه، زیرا که قاعده زبان عربی همین چیزا طلب میکند. اکنون فهمیدید این را؟ اصلی فعل اسمش قولون و فعلش قاله. اکنون کس بگه که چرا این واو رو قلب الف نکردی که ما قبلش مفتوح است؟ چی جواب میدیم این واو رو؟ میگم این واو ساکن است که متحرک نیست. از این حساب قولون گفتیم. اگر متحرک میشد با مثل قاله برای بعد الفش میکردیم، نه که متحرکی نیست، حرکت ندارد، زیر و زبر و پیش یعنی کسره و فتحه و ضمه، از این حساب به حال خودش می ایستد. این قاعده رو در ذهنتون جا کنید. خب اکنون چی میگوید؟ و اگر به جای عین بود، میگه که دیدی که حرف علت در جای عین است. ببینید در جای عین است. حرف علت رو در جای عین دیدی، میگه آن رو معتل العین، یکم نامش معتل العین، دویم نامش اجوف و اجوف خوانند چون قول و قال، مانند قول
قولون یعنی گفتن و قال یعنی گفت وی مرد در زمان گذشته. خب اکنون بیاید قال را تصریف 12-14 گانه اش رو بیان میکنیم. قال اکنون دیگر قال رو ما فهمیدیم اصلش چی بوده است؟ قوله. دقت بدید. قال قال قالا قالو قالت قالتا تا اینجا را الف هست. اکنون در جمعش چی میگیم؟ میگیم قلنا یعنی گفتن ویها زنها. ببینید قلنا قلنا گفتن ویها زنها. اکنون دقت بدید. یک کس بگوید قلنا وزن چی قطعی است؟ چی بگوییم؟ میگیم بر وزن فل نه فل نه. ببینید قلنا بر وزن فل نه است، یعنی این ترازو قطعی گرفتیم. پس معلوم شد که در اینجا عین غلطاندگی است. ببین عین نیست، عین غلطاندیم. چرا که عین غلطید؟ با چی سبب؟ بیایید اکنون این را خوب دقت بدید. قلنا در اصل این طور بود: قول نه قول نه و مثل ضرب نه زدن ویها همه زنها در زمان گذشته. قول نه بود اصلی قلنا. اکنون چیکارش کردیم؟ دقت بدید. حاضر قاعده که گفتیم واو متحرک ما قبل مفتوح را قلب الفش میکنیم. اکنون این واو الف می نویسیم. چی می شود؟ دقت بدید. قال نه قال این ساکن است، این ساکن است. دیدید؟ زیرا که این واو الف شد قال نه. اکنون با چی کارش کردیم؟ اینجا التقای ساکنه شد، دو ساکن برابر اومد. نگاه کردیم که این الف حرف علت میشه و حذفش کنیم، ای بین ببریمش. پس ما الف از بین میبریم، میشه چی؟ قل نه. دقت بدید. قل نه اوخه ما گفتیم کل نه. این چرا قل نشد؟ با چی کارش کردیم؟ ببینید صرف از ما شما چی طلب دارد؟ انا همینطور باید کار کردن از خود بکنید تا اینکه فوندامنت زبان عربی تون قوی شود. پس اکنون اینجا قل نشد، زیرا کاری که ما کردیم مثلا قل نشد. پس ما این را چی طور قل نکردیم؟ یک بار دیگر می نویسیمش، دقت بدید. پس ما نگاه کردیم که اصل این چی بود؟ واو. اگر فتحه بیستد یگان آدم فکر میکند که این اصلش واو نبوده است، به خاطر که دمه به واو نزدیک است این را دمه میتیم تا اینکه دلالت بکند که همین حرفی که در بین ما از بین بردیمش واو بود. برای این خاطر کل نمیگیم. چی میگیمش؟ کل نه. اکنون دقت دادید اکنون چی بوده است؟ کل نه. اکنون این با واوش بود، با واو. اگر با یا باشد چی؟ به مثلی بیعنا را اصلش چی است؟ اصل بیعنا یعنی که فروخت ویها زنها. اصل بیعنا اینجا نوشته کنم، ببینید اصلش بایعنا هست. بایعنا و مثل نصرت یاردن دادن ویها زنها، یا ضربنا زدن ویها زنها، بایعنا فروختن ویها زنها. این اصل هست. اینجا دا چیکار کردیم؟ دقت بدید. ما گفتیم که یای متحرک ما قبل مفتوح رو قلب چی میکنن؟ با الف و مثل این. اینجا شید ببینید با این ساکن این نون. با چی کارش کردیم؟ با مثل این شد. اکنون الف از بین میبریم، میشود چی؟ شد بعنا با مثل این قل نشده بود، این شد بعنا. چرا اینجا ده بیعنا میگوی؟ بیره کسره میتی؟ برای چی؟ به خاطر آنه که ما
بره کسره میتیم که اصل یا هست، حرکت قریب ترین برای یا را کسره است. پس ما کسره میتیم میشه چی؟ بعنا. یا آدم میگه برای چی کسره است؟ به خاطر آنکه حرفی که در اینجا اودلی شد حذف شد یا هست. به خاطر یا ما کسره دادیم که آدم فکر نکند که اینجا واو بود که شما حذفش کردگی هستید. نه، اینطور فکر نکند، اینطور فکر نکند. دیدید؟ اکنون این قاعده را در دفتراتون نوشته چندین بار کار کنید تا اینکه در ذهنتون بماند این گفته ها. بیایید اکنون برمیگردیم با این تصریف را ما و شما بیان کرده سبدیم. قال، قالا، قالو. قال گفت و یک مرد، قالا گفتن و دو مرد، قالو گفتن و همه مردها، قالت گفت و یک زن، قالتا گفتن و دو زن، قل، قل نه گفتن و همه زنها. ببینید قل نه، ششم صیغه در رسیدیم. اکنون دیگر باقی ماندهش به مثل همین می رود. قل تا، اکنون الف دیگر از بین رفت، دیگر در جای این نون تریانیم. قل تا، قلتما، قلتم، قلتی، قلتما، قلتن، قلتو، قلنا. دیدید 14 صیغه‌اش همینطور تصریف می شود. و چرا این چی طور شد؟ این را در ذهنتون بگیرید. خب قال، قالا، قالو، قالت، قالتا، قلنا، قلتا، قلتما، قلتم، قلتی، قلتما، قلتن، قلتو، قلنا. اگر باع باشد، اگر ما باع را اگر استفاده بریم در جای قاله میگیم باع، باع، باعو، باعت، باعتا، بعنا، بعت، بعتما، بعتم، بعتی، بعتما، بعتون، بعتو، بعنا. 14 صیغه این چی شد؟ 14 صیغه فعل ماضی قاله شد. همچنین در اینجا یک فایده دیگر را براتون بگم. اگر کسی بگه قلنا یعنی گفتن ویها زنها، یک کس بیا ما را بگه قلنا، قلنا کسرش بتیا یعنی خواب قیلوله رفتن ویها زنها. دیدید فرقیت چند قدر، یه حرکت چند قدر فرق میکند. یک کس بگه چرا قلنا را تو میگوی که ویها زنها خواب قیلوله رفتن؟ میگم به خاطر اینکه این کسره به مثل این دلالت میکنه که این یا است. پس اگر کسره بمونیم اینجا در قولنا نبوده است، اینجا در چی بوده است؟ قیلنا، قیلنا. دیدید قیلنا بوده است. اگر قیلنا باشد جمع زناش میشه قلنا یعنی خواب قیلوله رفتن. اگر که قولنا باشد جمع زناش میشه قلنا یعنی که ویها زنها گفتند، گپ زدند، یعنی قال گفت. دقت دادید یک حرکت چقدر فرق کرد. اینجا هم همچنین بعنا گفتی اگر معنا را دیگر میکنی. پس اینجا را پاک میکنیم، ببینیم در دوام کتاب یا عباره را میخونیم صاحب کتاب چی میگوید. صاحب کتاب میگوید که و اگر به جای عین بود مُعتل العین و اجوف خوانند. در جای عین باشه گفتیم مُعتل العین یا اجوفش میگویند. چون قول و قاله، مانند قول و قاله. اکنون این را ما و شما به درستی فهمیدیم. دوامش و اگر به جای لام بود آن را معتل اللام و ناقص خوانند. اکنون در جای لام باشد چی؟ او را میگفتند معتل اللام. ببینید معتل اللامش میگفتند. یا یه نام دیگر دارد، نامش چی است؟ ناقص، یا که ناقصش میگفتند. معتل لامش میگفتند یا ناقص. ترازوش چی بوده است؟ ف و عین و لام. برای اسم ف و عین و لام برای فعل. اکنون کلمهش چی است؟ میگوید که چون رمیون و رمه. اکنون اسمش رمیون. رمیون فعل ماضیش رمه. رمه. دقت بتید. رمیون، رمیون بر وزن چی است؟ فعلون. رمه بر وزن فعله هست. رمه بر وزن فعله هست. پس چرا رمه شد؟ باز قاعده ای که حالا گرفتگی است. این بسیار میاد، برام خاطر این قاعده را از یاد کنید که رمه در اصلش چی بود؟ رمه. ببینید رمه، رمه بود. چرا رما شد؟ زیرا اینکه یای متحرک یعنی که یای حرکت دار پیش خودش فتحه را
قلب به الف کردیم شد رم. این الف است. شد رم. دیدید؟ همین قاعده دارد. رنگ قاله را اصلش قوله بود قاله کردیم. بیع بود باع کردیم به مثل همون. یا حرکت داری پیش خودش فتحه را الفش کردیم شد رم. اکنون چرا یا می نویسیم شه؟ این را بعد در آینده میگوییم. این را در آینده میگوییم که چرا اینجا یا است. یا آدم بگوید که دعا، ببینید اصلش چی است؟ دعا و واو متحرک ما قبل مفتوح رو قلب الف میکنیم، پس میشود دعا. دیدید؟ دعا. اکنون چرا این را به یا می نویسیم؟ چرا این را به الف می نویسیم؟ این را بعد انشاءالله به تفصیل میخونیم. اینجا ده اصلش که یا بود، به الف به یا می نویسیم و الف خونده میشود رما. در اینجا اصلش واو که بود به الف ممدوده نوشته میشود. این الف مقصوره، این الف ممدوده. دقت بدید این قاعده ها رو و این اصطلاحات رو از یاد کنید، حفظ کنید، زیرا اینکه بسیار مهم است برای داننده یا آموزنده زبان عربی. خب چی میگوید؟ صاحب کتاب میگوید که و اگر به جای لام بود آن را مُعتل لام و ناقص خوانند. اگر در جای لام، ببینید در آخر کلمه حرفی علت باشد اون را مُعتل لامش میگویند، یعنی حرف لامش حرف علت است. یا ناقصش میگویند که آخرش چی است؟ آخرش ده حرف علت است. ناقص یعنی دنبریده. دنبریده یعنی آخرش از حرف صحیح قطع شدگی است، بریدگی است. خب مانند چی؟ مانند رمیون و رم. رمیون و رم. رما فعل چی است؟ فعل ماضی است. اکنون ما خواندیم که رما اصلش رمیه بود، ما قلب الف کردیم یا رو شد رمه. اکنون چی طور ما این رو تصریف میکنیم؟ چه تصریف یعنی که 14 صیغه رو چخیل میگوییم؟ میگیم رمه این طور، رمه. رمه یعنی پرتافت و یک مرد. اکنون دو کس باشه چی؟ میگیم رمیا. رمیا پرتافتن و ها دو مرد. اینجا در یا بود، ببینید در اینجا برگشت. در اینجا برگشت. اکنون یک آدم ما را سوال کند که حاضر قاعده گفتید شما که یای متحرک ما قبل مفتوح را قلب الف میکنید، چرا در اینجا در قلب الفش نکردید؟ دقت بدید این نازکی را. یک سوالت میکند رما در اینجا در رمیه بود، رمیه بود، این یا را قلب الف کردی شد رما. اما چرا در اینجا در رمیا ده اینجا در الف است، اینجا حرکت است، پیش خودش فتحه است، همین قاعده است، چرا این را الف نکردی؟ ما میگیم برادرم اگر ما این را الف میکردیم التباس میشد. ببینید اگر رفتیم ما این را الف کنیم میشود چی؟ ما. این الف آخر رما. اکنون میشود دو تا التقای ساکنین. دو التقای ساکنین شد، ما یک تاش را از بین میبریم، میشود چی؟ رما. رنگ این میشود. رنگ رما فعل ماضی یک است، پرتافت و یک مرد. برای التباس نشدن، برای مانند به این نشدن، این را گفتیم ما قاعده قطعی عمل نمیکنیم، به حال خودش میایستد. دقت دادید؟ این بسیار مسئله مهم است. ما گفتیم به حال خودش میایستد، پس میگم رما، رمیا، رمونا. رمونا. رمونا یعنی چی؟ چی طور است؟ دقت بدید. رمونا یعنی پرتافتن و ها مردها. رمونا. رمونا را اصلش چی است؟ اصلش دقت بدید. اصلش رمیون بود. رمیون. رمیون. بمثل نصر نصرو. رمیا رمیا رمو اصلش رمیو بود. معذرت میخوام آخرش نون ندارد. آخرش نون ندارد زیرا که فعل ماضی است. رمو رمیو بود اصلش. ببینید آخرش نون ندارد زیرا که فعل ماضی است. رمیو. اکنون چیکارش کردیم؟ همون قاعده که پیشتر گفتیم نه؟ یای متحرک
حرکت دارد. ببینید یا را حرکت دارد. ما قبل مفتوح پیش خودش فتحه هسته. بله. پس یا را قلب عارف میکنیم میشه چی؟ را ما رما. اینجا ساکن، اینجا ساکن. التقای ساکنان شد بین واو ضمیر جمع مذکر بین الف لام کلمه. پس چیکارش میکنیم؟ لام از بین میبریم. لام از بین بردیم چی میشود؟ رمو. رمو. دیدید؟ رمو. پس این رمو یعنی پرفتن وایها مردها. اصلش چی بوده است؟ رمیو. چرا چیکارش کردیم؟ دقت بتید قاعده ها را، زیرا که صرف انا همین چیز رو از ما طلب میکند. اکنون ما رما رمیا رمو رمت. اکنون رمت به مثل همین است، در آخرش ت میمونیم. رمت به مثل چی شد؟ دقت بتید میگیم رمت. رمت اصلش چی است؟ رمایت. رمایت بود. یای متحرک ما قبل مفتوح رو قلب الف کردیم. به الف التقای ساکنین شد. الف رو حذف کردیم شد چی؟ رمت. جای واو در تبمون خلاص رمت. رمتا انا میتار بعد ت الف رمتا. یک از بگوید اصلش چی است؟ رمایتا. میگیم یای متحرک ما قلب مفتوح رو قلب الف کردیم. التقای ساکنین شد بین ت و بین این قاعده را بنویسیم، زیرا اینکه این یک طلبات نازک در خودش دارد. دقت بتید. مثلا رمتا پرتوتان وایها دو زن. رمتا. رمتا پرتوتان وایها دو زن. اصلی چی بود؟ رمایتا. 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 یا متحرک ما قبل مفتوح رو قلب عریف کردیم شد چی؟ رمتا. رمتا شد. چرا این الف را ما میپرتیم میگیم که رمت؟ چرا معذرت میخوام، چرا میگیم که رمتا؟ چرا ما میگیم که رمتا؟ این الف کجا شد؟ این الف را ما از بین بردیم. برای چی؟ برای التقای ساکنین. کدوم ساکنش؟ این ت در اصل ساکن است. این ت در اصل چی است؟ ببین رمت. رمت اصل چی است؟ ساکن است. به خاطر این الف شده ما این ساکنه فتحه دادیم. اکنون اصل که ساکن که هست، این ساکن قطعی التقای ساکنه شد. این را از بین بردیم شد چی؟ رمتا. رمتا یعنی پرفتن وایها دو زن. دقت بتید این نازکی ها را. رمتا رمی نه به اصل خودش برمیگرده، یا اون کار نمیکنیم. رمی نه. رمی نه. ببینید رمی نه یعنی پرتافتن وایها. رمی نه پرتافتن وایها همه زنها. اکنون چرا یا را الف نکردیم؟ زیرا که یا متحرک نیست، حرکت ندارد، ساکن است. از این حساب الفش نکردیم، به حال خودش ایستاد. بعد از این رمیتا رمینا پس میگوی دیگه آخرش به مثل همین میرود. رمیتو. رمیتا پرتافتی تو یک مرد. رمیتوما پرتافت شما دو مرد. رمیتوم پرتافت شما همه مردها. رمیتی پرتافت یک زن. رمیتوما پرتافت شما دو زن. رمیتون پرتافت شما همه زنها. رمیتو رمینا دیگه آخرش همین طور می ایستد تا به آخر. پس این را دقت بتید. خب صاحب کتاب چی میگوید؟ دقت بتید. صاحب کتاب میگوید که حالا ما شما در رما را چیش در بدیم؟ در تصریفش. رمیا رمو رمت رمتا رمینا رمیت رمیتما رمیتم رمیت رمیتما رمیتن رمیتو رمینا 14 صیغه تصریف فعل ناقص انا همین طور می باشد. پس این را در دفتراتون نوشته کنید. میگذاریم به بعدیش و چهارم قسم معتلات و آخرین قسم معتلات. چی میگوید؟ میگوید که و اگر در معتل دو حرف علت باشد آن را لفیف خوانند. ببینید اکنون معلوم شد که این چهارم قسم به دو قسم تقسیم می شده است. این به دو قسم تقسیم می شده است. یکمش لفیف می گفتند، خوانند لفیف گویند.
لفیف خوانند. پس اگر حرف علت به جای فا و لام باشد آن را لفیف مفروق خوانند. یکم قسمش را لفیف چی است؟ اینا در 22 باب صرفی ما شما خوانده داریم. لفیفی چه مفروق. لفیفی مفروق در کتاب بدانی را چی میگفت؟ ملتوی. لفیفی مفروق. و دیومش قسم دیومش چی است؟ لفیفی مقرون. دیم قسمش لفیفی مقرون. اکنون اینها چطور فعل هستند؟ دقت بدید. میگوید که و اگر در مُعتل دو حرف علت باشد آن را لفیف خوانند. پس اگر حرف علت به جای فا و لام باشد آن را لفیف مفروق خوانند، چون وقایتون و وقا. ببینید مثلا لفیف مفروق با مثل ف و ترازوی ما و شما در اینجا در چیزش فرق میکند. بر وزن فعالتون میشود. بعد فعالتون و فعله. فعلش فعل موضوعش 3 حرفه میشود. فعالتون فعله بر وزن وقایتون و وقا. دقت بدید. وقا. اکنون این لفیفی چی است؟ لفیفی مفروق. وقایتون بر وزن فعالتون. وقا بر وزن فعله. این وقا به مثل نمی رما است. اصلش وقایه بود. اصلش چی بود؟ وقایه. واوی یای متحرک موقع اصلش چیه؟ وقایه. ببینید وقایه. یای متحرک موقع المفتوح رو قلب الف کرده میشه چی؟ وقا. در جا پس میگیم وقا به مثل رما. دقت دادید؟ یای متحرک موقع المفتوح پس به مثل همین صرف میشود. وقا، وقیا، وقو، وقت، وقیا، وقتا، وقینا. دیگه تا آخرش وقیتون وقیتون تا آخرش دیگر به مثل صحیح می رود. دقت دادید؟ پس این به مثل رما صرف می شود. چطوری که در رما گفتیم همون کارها در وقاش به خودتان در دفتراتون بکنید. اکنون لفیفی چی بود؟ لفیفی مفروق. برای چی لفیفی مفروقش میگن؟ زیرا که در بین حرف سه است، از دو طرف ف و لام کلمه حرف علت است. از این حساب لفیف مفروقش میگن. یعنی پیچاندگی که با بین شده چیز جدا میکند. لفیف پیچاندگی، مفروق جدا کرده شدگی. پس ببینید عین رو بگیم پیچانده است، حرفی قاف رو حرف علت پیچانده است. از این حساب ایرا لفیف میگن و مقرون گفتیم. برای مفروق برای چی میگن؟ برای با حرف علت بینش جدا کردگی است. اکنون دوم نمودش لفیف مقرون است. صاحب کتاب چی میگوید؟ و اگر در مقابله عین و لام باشد آن را لفیف مقرون خوانند. اکنون میگه در جدیدی که در مقابله عین و لام است، یعنی دو تا آخر کلمه حرف علت است، با مانند دقت بدید ف عین لام این ترازوی ما است برای اسم، ف و عین و لام این ترازوی ما است برای فعل. با مثل تیون، دقت بدید تیون و توا. دقت دادید؟ این از ما و شما یک طلباتی خردکک دارد. دقت بدید این را. صاحب کتاب میگوید و اگر در مقابله عین و لام باشد آن را لفیف مقرون خوانند. ببینید لفیف چی؟ مقرون. میگه آن را لفیف مقرون خوانند، چون مانندی تیون توا. دقت بدید تیون توا. تیون بر وزن چی است؟ تیون بر وزن فعلون هست. تیون بر وزن فعلون است. توا بر وزن فعله هست. تیون و توا. دقت بدید توا. اکنون در اینجا چی کار کردیم ما؟ در اینجا چی کارها گذشت که این تیون شد و این توا شد؟ اینجا هر دوش هم اسم هم فعل
بعضی کارها شدگی است. میگه تیون اصلش تویون بود. برای خود ما گفتیم برای وزن فعلون است. دقت بدید. تویون مانندی تویون. همین تیون اصلش چیه؟ تویون. پس چیکارش کردیم؟ اینطور قاعده ما نگرفتیم. پس اون قاعده را باز بنویسید. چرا گفتیم عربیش بعداً میگوییم، فقط با زبان تاجیکی ساده همین چیز دیدید بفهمید. در زبان عربی قاعده است که وقتی که واو با یا جمع شود، واو با یا جمع شود، دقت دادید؟ واو با یا هر در یک کلمه بیاید و یک تاش ساکن باشد، و یک تاش چی باشد؟ ساکن باشد و انا همون را قلب چی میکنن؟ به یا. و یکمش ساکن باشد و انا همین واو رو میگه قلب یا میکنن. برای خاطر قاعده است که اذا اجتمع الواو والیا، وقتی که واو با یا هر دوش جمع شود و سبقت احداهما بالسکون، یکش ساکن داشته باشد. ببینید یکش ساکن، واو هست یا هست، ایش ساکن است، ایش متحرک حرکت دار. پس ما دیدیم که همین قاعده طوری گرفته است، یکش واو یا جمع شد و یکش ساکن، یکش متحرک. چیکارش میکنه؟ میگه عرب میگه که واو رو قلب یا کو. پس قلب یا کده میشود چی؟ تایون. دقت بدید، میشود تایون. این یا انا همین واو است، زیرا که ما قلبش کردیم، میشود تایون. وقتی که دو حرف همجنس بر آمد و مثل مده ادغامش میکنه میشود چی؟ تایون. شده من اینجا دو یا است، همین دو یا میشود تایون. اکنون این تایون اصل این طور بود و ما این کار کردیم و این طور شد. و قاعدهش چطور گفتیم که واو و یا در یک کلمه جمع شود و یک تاش ساکن باشد، واو را قلب یا میکنیم، یا را قلب واو نمیکنیم، واو را قلب یا میکنیم در همه صورت. مانند یک مثال دیگر بیرون از این درس، مثلا یک کس ما را بگوید که سیدون، ما میگوییم بسیار وقت سیدون. پس همین کلمه سیدون اصلش چی است؟ میگیم اصل کلمه سیدون اصلش ویدون هست. اصلش چی است؟ ویدون. دیدید؟ ویدون هست. پس چرا این سیدون شد؟ زیرا اینکه واو و یا جمع شد. ببین واو و یا جمع شد، اینجا واو و یا جمع شد، یکمش ساکن و دیمش حرکت دار. این رو ما قلب یا کردیم شد ببینید سیدون. این طور شد. وقتی که دو یا برابر یکمش ساکن دیمش متحرک و مثل ادغامش کردیم شد سیدون. اصلش سیدون هست. دقت دادید؟ یک مثال دیگر، میتون. میتون اصلش چی است؟ مویتون. اکنون چی کارش کردیم؟ خودتون در دفترتون این را هم کار کنید تا اینکه میتون شود. دقت دادید؟ این قاعده را. خب این برای اسم بود. حالا ما هر چه گفتیم برای اسم گفتیم. اکنون برای توا چی؟ توا را اصلش چی بود؟ قاعده را دقت بدید، زیرا که بسیار مسئله مهم است. توا، ببینید اصل توا میگن تاویه بود. اصل توا چی است؟ تاویه. این قاعده را ما خوندیم که یای متحرک ما قبل مفتوح را قلب الف کردیم شد چی؟ توا. دقت دادید؟ یای متحرک ما قبل مفتوح را قلب الف کردیم شد توا. پس ما را میگیم چی؟ توا. اصل یا بود، حرکت فتحه داشت پیش خودش شد توا. اکنون توا که باشد باز یک کس ما را سوال کند، بگه برادرم خب درست این متحرک ما قبل مفتوح را قلب الف کردی، نه که باید سوال دیگر
واو متحرک ما قبل مفتوح چرا الفش نمیکنی؟ چرا الفش نمیکنی؟ قاعده داریم کو؟ اکنون میگم که نه، اینجا باید قاعده دیگر داریم. نام آن قاعده نامش چی است؟ اجحاف الکلمتی. اجحاف چی؟ کلمتی. اجحاف الکلمه. این طریق قاعده دیگر داریم. اجحاف الکلمه یعنی چی؟ یعنی اگر که ما حاضر این رم الف بکنیم در حق این کلمه ظلم می شود. این بیچاره دو بار میدهش شکستیمش، اعلالش کردیم. یک بار این یا بود، اعلال کردیم الف شد. این را اگر با الف کنیم اجحاف الکلمه می شود. برای همین خاطر اینجا جایز نیست. جایز نیست تا که ما این را قلب الف کنیم. فهمو شد؟ این اجحاف الکلمه را در ذهنتون بگیرید. این اصطلاحی علمی صرف است که با این عباره انسان صرفخوان خوب وقتی توارا بگه چوا قلب الف نکرد میگه اجحاف الکلمه. خلاص اجحاف الکلمه خودش میفهمه که یعنی مقصد چی است. یعنی ظلم در حق کلمه که دو بار اعلال نمی شود، یک بار بسه. یک بار اعلالش کردیم، توایه بود، تواش کردیم، خلاص. اکنون توا به مثل چی می شود؟ به مثل رما صرف می شود. میگیم که تویا، اکنون یا بر می گردد. تویا توی، تویا توو میگیم. تویا جمع مرداش چی می شود؟ توو. دیدید؟ تویا توو. توتا توینا با اصل بر میگردد. کنه گمین توینا یا دیگه بر میگردد. توی در آخرش نون میمونیم توینا. پس دیگه آخرش به مثل همین تویتا تویتما تویتم تویتی تویتما تویتون تویتو توینا. دقت دادید؟ پس این اعلالاش است. این را بسیار دقت بدید. علم صرف مشکلش در همین است. کتاب بدون خوندم بدون یگان مشکلی ندارد. 22 باب صرفی خوندم یگان مشکلی ندارد. اکنون مشکلی در اینجا هست. از این حساب دقت دید. مشکل هم فقط ذهن استفاده بردن در کار است. دقت دادن در کار است. قاعده خواندگی را چیکار کردیم و چیکار نکردیم. مثلا یک از اینجا هر کس عقلش نمیگیره که بگه چرا این واوی متحرک ما قبل مفتوح رو قلب الف نکردی. اگر رفت سوال داد اجحاف الکلمه بگوید. اجحاف کلمه میشود، در حق کلمه ظلم میشود. از این حساب نمیکنمش. اما تویه بود، توا کردیم. برای چی؟ برای یای متحرک ما قبل مفتوح رو قلب الف کردیم. آسانک است. اما فقط ذهن در کار است که دقت دادن در کار است. اکنون و اگر در مقابله عین و لام باشد، اکنون میگه لفیف مقرون در مقابله عین و لام است. در مقابله عین و لام یعنی دو تا آخری کلمه حرفی چی است؟ حرف علت. در مقابله عین و لام باشد آن را لفیف مقرون خوانند، چون تیون و توا. مانند تیون و توا. تیون یعنی پیچاندن. تیون پیچاندن. توا یعنی پیچانید و مرد در زمان گذشته، چطوری که 14 صیغه اش را همچنین بیان کردیم در دفتراتون نوشته بگیرید. پس مجموعی اکنون درس خلاص کرد صاحب کتاب. اکنون برای ما و شما بیان میکند. چی میگوید؟ میگوید که پس مجموعی اسما و افعال بر 7 نوع بود. همه اسم و فعل از دیدگاه حرفش لیکن ҳафтгона هست. 7 نمود است. این 3 تا و این 4 تا. دیدید؟ 7 نمود است. اون 7 تا چی است؟ بیت. اگه میگه بیت است یا نظم است، میگوید که صحیح است و مثال است و مضاعف. یکم صحیح یعنی همون سالم، صحیح. و مثال است 2 تا. صحیح است و مثال است و مضاعف 3 تا مضاعف. لفیفو، ببین لفیف است. لفیف ما 2 تقسیم کردیم. لفیفو ناقصو محموزو اجوف. چند تا شید؟ 7 تا. پس انا همین 7 نمود 7 قسم میشه. این قسم‌های ҳафтгона میگوید. و اکنون صاحب کتاب میگوید، یک بار دیگه شعر رو میخونیم. صحیح است و مثال است و مضاعف
لفیف و ناقص و محموس و اجوف. 6 نمود. این به شعر ازیادش کنید، چیزی که در بیدان گفتیم و همچنین در 22 باب صرفی هم گفتیم. شاید اینها را بسیارتون ازیاد بدونید، اما این درس بسیار طولانی شد میدانم، اما به خاطر این اعلالا بود. اینها را ازیاد کنید و حفظ کنید و از خود بکنید. اکنون در آخر کتاب میگوید و احوال هر یک از اینها در این کتاب روشن گردد. حال هر یک تای همین ها اکنون میگد در همین کتاب میگه روشن میگردد. روشن گردد بعون الله تعالی و حسن توفیقه. با یاردم الله سبحانه و تعالی و توفیق نیکویی که الله برای ما میدهد، ان شاء الله صاحب کتاب میگه ما نوشته میکنیم. پس ما هم میگوییم با توفیق از جانب الله و با اون یاردم و مددی که از جانب الله هست برای ما فرصت بتید، همچنین باقی ماندهش را همینطور ساده شرح و با تفصیل بیان کرده به سمع شما خواهیم رسانید. پس این بود درس امروزه ما و شما، درس سیوم از کتاب سرفی میر. بار دیگر در آخر میگویم که بسیار طولانی شدن درس برای بسیار طولانی شدن درس از یک شما معذرت میخوام، اما مجبور هستم که درس رو به پایان برسانم و بعد موضوع به پایان برسانم. پس درس آینده ما و شما باز فصل نو شروع می شود. ان شاء الله درس آینده این فصل رو خواهیم گرفت. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.